معمولا همیشه شما تو صحبتاتون تاکید دارید به وجود انجمن مغان، انجمن موبدان. این تاکید شما بر این انجمن بودن و اینکه تکی وجود نداره، همه ما به صورت یک انجمن مطرح میشه، علت این تاکید شما روی این مطلب چیه؟ ما چون آموزشامون رو از اشور زرتشت گرفتیم، برای همین میگیم دین ما فرهنگ سازه. فرهنگ از دو واژه فر و هنگ هست، یعنی فرهی میده به سوی بالا رفتن، به سوی خدا رفتن، تعالی رفتن، تکامل رسیدن و سپنتمن شدن، هومن شدن و هومن شدن و به بالا رفتن. اشور زرتشت میدونید که واژه های بسیار رو در گاته ها به کار میبره که این واژه ها بسیار شگفت‌آور، دارای بار مفهومی بسیار عمیق است. یکی از این واژه ها دین هست که به مفهوم وجدان و دانش درون و دیده دل نامیده میشه. اشور زرتشت فهمید که ما دارای دو بخش هستیم که به خاطر این دو بخش انسان از بقیه موجودات برتر. یکی منه، یعنی من دارد، خرد دارد، اندیشه دارد و میتواند من خودش رو عوض کنه. هیچ موجود دیگه این کار نمیتونه، روی خودش نمیتونه. دومی دعنا یا وجدان هست که دانش درون دارد و هر چقدر انسان خردمند باشد، اگر دین نداشته باشد، وجدان نداشته باشد، بهتر از خرد هم نداشته باشد. چون هر چه خردمندتر شود، اگر وجدان نداشته باشد، مسلماً با خردی که پیدا کرده است میتواند ضربه های بسیار محکمتری رو به جامعه بزنه و آسیب های بسیار بزرگتری رو به جامعه بزنه. این هست که این یه واژه بود. یک واژه دیگر همین واژه انجمن بود. خیلی جالبه. ما با آقای موبد فیروزگری خیلی دنبال این بحث بودیم که این انجمن در گاتا انجمن، بعد یواش یواش میشه انجمن که در زبان فارسی هم رسوخ کنه. انجمن یه جایی گفته میشه در زبان سانسکریت، میدونید که زبان اصلی ما در حقیقت زبان ودایی بوده و اینا هم زبان به هند اروپایی میگن، لاتین و ودایی و اوستایی از یک ریشه است. در زبان در حقیقت ودا یا سانسکریت یا زبانی که در حقیقت پیشه زبان ما بوده که کتابش هم اینجا بود و پیدا کردیم، خیلی جالب بود، به انجمن به محلی گفته میشه که رودخانه‌های کوچک به هم میپیوندن و یک رود بزرگ درست. به این محل میگن انجمن. و هنوز هم در هند به این محل میگن انجمن، در به زبان خود به اصطلاح سانسکریتی که اونجا هنوز زنده است، در بین برهمن‌ها و اینا، و میرن اونجا شنا میکنن و تعداد زیادی هم در حقیقت وبا میگیرن یا بیماری‌هایی میگیرن و اینها، که اون کار رو اشور زرتشت ممنوع کرد. ولی انجمن به این مفهوم رو به کار برد، گفت که در محل انجمن باید جایی باشه که تعدادی از افراد که هر کدوم مثل رودی هستند که از مسیری در زندگی آمدن، دارای دانش، دارای تجربیات بسیار زیادی هستند، دور هم بشینن و به صورت انجمنی یک رود بزرگتر درست کنن. برای همینم در انجمن کاری است که ما بایستی که بسیار خوب تمرین بکنیم. این شاید بتونیم بگیم نخستین پایه دموکراسی رو، دموکراسی واقعی بر پایه خرد، نه هر کسی بیاد بشینه. این کسانی که در حقیقت اون خرد داره، یعنی رودی هستن که به هر حال دارای در حقیقت یک رود سرشاری هستن، بتونن با هم بشینن و به صورت انجمنی مطالب رو به تصویب برسونن و کاری بکنن که جامعه مرتب به پیش بره، ضمن حفظ اصول و موازین اخلاقی و انسانی که باید در هر انجمنی باشه. اینی که بسیار جالب است که این مسئله امروز هم باید خیلی توجه بشه. در جامعه زرتشتیان ما دو انجمن داریم. یک انجمن، انجمن‌های کوچیک مثل انجمن زرتشتیان، انجمن موبدان، انجمن‌های کوچیک که در حقیقت یه هیئت مدیره است که ضمن حفظ اصول و اون اندیشه‌های اصولی جامعه زرتشتی در فرو بر اساس اساسنامه و قانون کار میکنه. یک انجمن هم انجمن وحی مازدیستان هست. ما وقتی که فرض کنید که دیدید وقتی موبد میخواد که در حقیقت یکی رو صدق پوش میکنه یا یک نفر رو داره عروس و داماد میکنه، میگه در این انجمن وحی مازدیستان ما
مثلا این پرسش رو از عروس داماد میکنه یا فلان فرد رو سده پوش میکنه، یا وقتی که در مراسم های هستیم در مراسم مذهبی، اون افرادی که همه زرتشتی‌ها که نشستن در حقیقت بهش میگیم انجمن وحی مزدی هستن. و این مسئله انجمنی بسیار جالب هست و به نظر من میرسه که اون که عرض کردم زرتشتی‌ها بیشتر دنبال فرهنگ بودن تا پیرو. برای همین هم ما باید به خود ببالیم که دارای فرهنگ بسیار بالایی هستیم و درسته که به ظاهر کوچکیم ولی در معنا زرتشتی‌ها بسیار بزرگ هستیم. برای چیز؟ برای این فرهنگمون که تونستیم این رو حفظ بکنیم به صورت انجمنی نه به صورت تکراری. و این چیزی است که بنده و همه ما از خود اشور زرتشت یاد گرفتیم. می توانست اشور زرتشت وقتی پیغمبر شد هر چه میخواست شریعت و طریقت خودش رو در کتاب آسمانی کتاب‌ها بیاورد ولی نیاورد، برای که میدانست افکار دینی چون حقیقت است همیشگی است. همیشه راه در جهان یکیست، راه راستی است. همیشه اندیشه و گفتار و کردار نیک بهترین است. همیشه ما خواستاریم از جمله کسانی باشیم که جهان را پیش ببرند. این همیشگی است. اینا دیگه قدیمی نمیشه، کهنه نمیشه، جزء علوم پایه است. می‌دونید علوم پایه هیچ وقت عوض نمیشه. ولی سنت و آداب و رسوم رو باید بروز کرد. مسائل های به اصطلاح که بهش میگیم شریعت و طریقت دین رو که به صورت مذهب پیاده میشه اونها رو تغییرات داد ضمن حفظ اصول. بنابراین انجمن درست کرد و ما افتخار میکنیم که ملت زرتشتی دارای قدیمی ترین پایه و اصول دموکراسی و انجمنی